را به حق عزتت یاریمان کن که دیرتر برنجیم، زودتر ببخشیم، کمتر قضاوت کنیم و بیشتر فرصت بدهیم. پروردگارا آمین. پروردگارا به حق عزتت به فکرمان منطق، به قلبمان آرامش، به روحمان پاکی، به وجودمان آزادی، به دستهایمان قدرت، به پاهایمان راستی، به گوشهایمان تشخیص، به چشمهایمان زلالی، به زبانمان حقیقت، به سینهمان وسعت، به ارزیابیمان انصاف، به زندگیمان عشق، به عشقمان تعهد و به تعهدمان صداقت عطا بفرما.